بیشتر از حکومت موجود در ایران نبوده که اینا بدوشنش و واقعا هم اثبات کردن که در این زمینه همینا صاحب تجربه شدن. و روسیه الان به من بفرمید که این مزاحمت عامل خارجی و اخلالش حذف شده از صحنه سیاست نه خارجی. نمیگم حذف شده، ولی در ضمن من فکر کنم که یک درایت سیاسی به خیلی از همیهنانمون این رو نشون داده که به هر حال تو این دنیای جهانی که به اصطلاح یک تعامل دو طرفه هستش نه. ما نمیتونیم همه چیز رو سیاه‌سفید ببینیم، بالاخره یک داد و ستدی هست، یک بالانسی هست. ما نمیتونیم همه چیز رو واسه خودمون بخوایم بگیم بقیه نخواد. درست. ولی زیر بار زور هم نمیریم، زیر بار ناعدالتی هم نمیریم. حالا اسمشو بذارین ناسیونالیسم، اسمشو بذارین غرور ملی، به هر حال یه حق دیگه. آخه ما رابطه دو طرفه‌ای میخوایم که بر اساس عدالت و بر اساس احترام متقابل باشه. منتها چجوری میتونیم کاری بکنیم که ما زور گفته نشه؟ با شعار و با رادیکالیسم و با کشت و کشتار و با این حرفا نیست. خودمونو باید جوری تقویت بکنیم که اصلا اونایی که اونجوری فکر میکنن به فکرش نیفتن. جای دیگر رو باید تقویت کرد. با شعار ما نمیتونیم جلوی قدرت از صد مقابل از ما قوی تر رو بگیریم. با کار درست ارائه دادن، با سازماندهی درسته، با پایریزی صحیح که هیچ جاشو نتونن تلنگر بزنن. هیچ جاشون نتونن انگوش بذارن، هیچ عامل دست جوده نداشته باشن، هیچ کسی اونجا استخدام نکنن که برای فرانس سازمان جاسوسی خارجی کار بکنه. درست. اون دیگه دست خود ما هاست. خب شرایط برای هم شده به نظر شما؟ من فکر کنم عقلانیتش، ذهنیتش، تجربیاتش برای مملکتمون در طول این دهه ها 100% به لااقل درکش رسیدیم. حالا اجراش با ثابت بشه، ولی به عقلش رسیدیم در اون بحثی نیست. متا میگم سریع‌ترین راه رسیدن به اجراش زمانیش که امروز تمام نیروها و تمام قوای کل ملت یک پارچه با یه هدف مشترک بریم جلو برای رسیدن به اون مهم. در قالب اون حکومت و در سایه حکومتی که میتونیم اختلاف نظر سلیقه‌مون رو داشته باشیم، رقابت‌های فکری و عقیدتی‌مون رو داشته باشیم، خیلی هم طبیعی است که اینطور باشه، برای همین هم دموکراسی می‌خوایم. ولی تا به اون نرسیدیم بحث‌های ثانوی بی‌معناست. حالا 20 سال هم دیگه بشینیم در خارج فلسفه باقی بکنیم و بحث اقنایی بکنیم که چی؟ مردم دارن جونشون الان از دست میدن تو خیابون. اول مملکتمون رو نجات بدیم، اول یک پایه حکومت مردمی واقعی پایه‌ریزی بکنیم، برسیم به حکومتی که قانون اساسیش مبتنی باشه بر اعلامیه جهانی بشر، برسیم به یک سیستمی که جدایی کامل مذهب از حکومت باشه، بلکه بتونیم دموکراسی راستین داشته باشیم و به نفع خود مذهب هم از به نظر من و مذاهب به طور کلی. این ثابت شده در دنیا. آیا اگه از من میپرسید من جوابشو دارم، ولی من متقابلا این سوال میپرسم. اگه ما باور نداشته باشیم امروز که ملت ایران، مردم ایران، جوانای مملکت به این درجه از آگاهی رسیده باشن، یا روی کره دیگه زندگی میکنیم یا واقعا کم ارزش قائلیم برای طرز تفکرشون. و من میدونم که در این تشخیص اشتباه نمیکنم و تاریخ این رو ثابت خواهد کرد و به زودی هم ثابت خواهد کرد. مطمئن، مطمئن. خب بنابراین سال 2010 رو سال بسیار بسیار عالی. این آقای نیل فرگوسن از دانشگاه هاروارد پیشبینی‌هایی کرده بود. همین امروز من ساعت 4:05 صبح بود داشتم می‌خوندم، برام فوق‌العاده جالب بود در گفتگو با ویلتون لای. چند تا پیشگویی کرده بود، یکیش این که سال بین سال 2010 تا سال 2020 خب غربی‌ها باخت‌های بزرگ خواهند داشت. چین، ژاپن و آلمان رو خواهد گرفت. ترکیه به کنفدراسیون اسلامی خاورمیانه خواهد پیوست، یعنی کنفدراسیون اسلامی درست میشه و اینا به جای پیوستن به اتحادیه اروپا میپیوندن به کنفدراسیون اسلام. و حمله نظامی اسرائیل مطرح شده بود و اینکه عربستان سعودی حمایت مسکوت میکنه در واقع از اسرائیل و خیلی چیزهای اغلب منفی. یک نکته شده خیلی مثبت بود که جهان از پیروزی‌های رستاخیز ایران به حیرت در میاد. یعنی با حیرت این شاهد پیروزی‌های مردم ایران میشه. و خب واقعا جای شوک‌گذاری است که وقتی یک شخصیتی، تاریخ‌دان بزرگی مثل آقای فرگوسن به این نتیجه برسه که الان بهترین اتفاقی در دنیا داره میفته، بهترین رویدادی که به سود تمام جوامع بشری است، به سود ثبات و امنیت دنیا است، از همه مهمتر اگه غربی ها دنبال متحد برای مبارزه علیه ترور میگردن، چی بهتر از این بچه های ما؟ مگه میشه بدون اینا بر ترور پیروز شد؟ مگه میشه قد با نیروی نظامی رفت و در افغانستان به فکر پایانش یه پایان توأم با پیروزی است؟
بروی فوق‌العاده غنیمته و وجود شما خیلی مغتنمه. بسیار خسته نباشید. خدا قوت. و امیدوارم که در دای جدیدی که پیش گرفتید و مطمئنم از این پس شما فعالتر هم خواهید بود، هموطنان عزیز دیگه دریغ نکنن، گروه های مختلف سیاسی، اگه ما ایران رو دوست داریم، اگه نداریم اون یه محبس دیگر فکر نمی کنم در طرز تفکر و دستگاه فکری شاهزاده رضا پهلوی نکته ای باشه که افراد بخوان به بهانه ایدولوژی اون رو یا رد بکنن یا اون رو انکار بکنن یا فکر بکنن حالا چون این نکته در طرز تفکر ایشونه نمیشه نشست برای ایران چاره اندیشی مشترک. این دیگه واقعا خیلی بی‌انصافی است و من فکر میکنم در شرایط حاضر هر ایرانی میهن پرستی که به سرنوشت این بچه ها علاقه‌منده باید با تمام توش و تمام بیاد به میدون و هر کس هر کاری از دستش برمیاد باید انجام بده. فکر میکنید مرکزیت باید کجا باشه؟ اروپا باشه؟ به نظر من اروپا منطقی تره چون بیشتر فعالیت ها اونجا هستش، رفت آمد های به اونجا بیشتره. بله. به طور کلی بیشتر فعالین در اونجا متمرکز هستند. از نظر جغرافیایی به نظر من معقول تره، ولی خب این تصمیمی است که باید تمام این جنانات متعدد بتونن بگیرن که در کجا عملا میتونن بهتر جمع بشن. بله. من اصل قضیه رو دارم تاکید میکنم و به هر حال این راهی است که پیشنهاد میکنم، راهی است که تجویز میکنم. البته یه مقدار از نظر زمانی فرصت کوتاهه. بله. خاطری که در آن واحد خب رژیم کار خودشو داره انجام میده، دنیا نگرانی های موجه خودشو داره راجع به عدم شفافیت نظام در ارتباط با مسئله به اصطلاح فعالیت های اتمیش و این میتونه یک زنگ خطر بزرگی باشه و برای همین فکر میکنم در بلجل در کار بسیار مهم باشه. مهم. فکر نمی کنم سنگی مونده باشه در این مباحث مهم سیاسی کشورمون که بر نگردونده باشیم. مسئله آخر فقط مشخص بودن این هستش که دیگه سر مسئله این که یه هدف نهاییمون چی باشه به نظر من دیگه نباید تردید و تعارف کرد. مگه آدم مخرص باشه دیگه. به هر حال من فکر کنم که لااقل خواستی که من برداشت میکنم از این موج افرادی که میرن و به قیمت جان خودشون تو خیابونا ریختن به خاطر یک تغییرات سوری و به قول معروف یک بزک جدیدی از یک شبه نظام باقی موندهش نیست. من فکر کنم مردم یک تغییر بنیادی میخوان، میدونن که اساس مشکل، اساس این حکومت، اساس این ولایت، اساس این نظام دینی است و تنها راه حلی که واقعا حاکمیت رو بشه برگردون به دست مردم این هستش که حکومت مردمی بیاد. حکومت مردمی به چه شکلی یه جاییست که میگم تمام این تضمین ها توش باشه. درست. و امروز من فکر کنم که اکثر روحانیون کشور با ما هم عقیده هستن در این مورد. بیشتر و بیشتر در داخل رژیم داره ریزش میشه. بیشتر و بیشتر عوامل انتظامی دارن عدم موافقت خودشون رو با این سرکوب ها نشون میدن، سرپیچی میکنن. بیشتر و بیشتر باسی نافرمانی رو پیش برد، کندکاری کرد، کاری نکرد که این نظام بتونه سر کار بمونه و نهایتا هم زیر بار فشار مردم عقب نشینی مجبور خواهد کرد بکنه. من آخرین نکته رو بگم، در تمام فعالیتام من هیچ وقت حاضر نبودم که به هر قیمتی اوضاع مملکت ما عوض بشه. این هم ضمناً گفته باشم. برای همینه که همیشه رو مسئله نافرمانی مدنی به حرکت بدور از خشونت تاکید کردم. یه درس خیلی بزرگی است که در طول تاریخ به دلایل خودم هم بهش اعتقاد دارم و هر حرکتی تو هم با خشونت عاقبتش یک عاقبت خوبی نیست و دور باطل انتقامجویی همیشه خواهد بود و هر حرکتی که بخواد بر مبنای خشونت باشه من این نفر جزوش نیستم و محکومش میکنم. این خیلی مهمه و ضمناً اینجا جای بسی تقدیر و تبریک هست به میزان انضباطی که تمام این همیهنانمون این اواخر نشون دادن علارغم اینکه رژیم میتونست خیلی راحت اینها رو جریحه دار بکنه و صحنه هایی رو من به چشم خودم دیدم که حتی بعضی از این عوامل بسیجی رو که گرفته بودن با وجودی که چنان مردم رو زده بودن به حد مرگ که موقعی که خودشون رو میگرفتن مردم بهش میکن برن و این واقعا جای تقدیره و من خیلی به این مسئله اهمیت میدم. من که نشون میده که جامعه است که به خاطر آزادیش حاضر جون خودش رو فدا بکنه ولی حاضر نیست دست به خشونت ببره. بزرگترین حرفی که گاندی روز زد گفت خیلی هدفهایی هست که من حاضرم جونم رو به خاطرش از دست بدم ولی هیچ هدفی نیست که حاضر باشم بابتش مرتکب قتل بشم. و من به این اعتقاد دارم. مردم بخشنده در این حال به دور از انتقام جویی داریم گفتگو میکنیم با شاهزاده رضا پهلوی. فرصتی نداریم یک دو دقیقه. شاهزاده فقط به من بفرمایید که
نظرتون راجع به تحریم و تشدید تحریم و اینها چیه؟ به عنوان اهرم های فشار واسطه خب نمیشه گفت بی تأثیره. ببینید در مورد افریقای جنوبی عملا دیدیم که همین تحریم های مهم اقتصادی و از این نوع بود که نهایتا کمر اون نظام رو شکون. ولی